درود به همه شما عزیزان که امروز با دلی پر از نیت و امید همقدم با دیوان حافظ شدیم. گاهی یک بیت شعر میتونه نوری باشه تو شلوغی های روز، راهی تازه پیش چشم انسان بذاره و شاید همین چند دقیقه همون فرصتی باشه که ذهن آرومتر بشه و دل پاسخی که مدتها در جستجوش بوده رو بهتر بشنوه. حالا با حضور قلب، نیت و هر آرزویی که در دلتون هست با من همراه بشید تا فال امروز رو بگیریم. اما قبل از اون یک دعای کوتاه برای همراهان عزیزم. پروردگارا، دلهایی رو که در جستجوی آرامش هستند به روشنایی امید نزدیکتر کن. اگر باری روی دوش کسی سنگینی میکنه، نیروی بلند شدن دوباره رو بهش ببخش. راه رهایی رو براش باز کن. راهی که به خیر، صداقت و محبت ختم میشه. روزی پاک، قلبی مطمئن و لبخندی از سر رضایت نصیب همه کسانی کن که با نیتی پاک این لحظه رو با ما شریک شدن. آمین. دوستان عزیزم، نیت هاتون رو انجام بدین تا چند دقیقه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین من غزل رو براتون میخونم. الا یا ایها الساقی ادر کأسا و ناولها، که عشق آسان نمود اول ولی افتاد مشکلها. به بوی نافه‌ای کآخر صبا زان طره بگشاید، ز تاب جعد مشکینش چه خون افتاد در دلها. مرا در منزل جانان چه امن عیش چون هر دم، جرس فریاد می دارد که بربندید محملها. به می سجاده رنگین کن گرت پیر مغان گوید، که سالک بی خبر نبود ز راه و رسم منزلها. شب تاریک و بیم موج و گردابی چنین هایل، کجا دانند حال ما سبک باران ساحلها. همه کارم ز خودکامی به بدنامی کشید آخر، نهان کی ماند آن رازی کزو سازند محفلها. حضوری گر همی خواهی از او غایب مشو حافظ، متی ما تلق من تهوی دع دنیا و احملها. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ یکی از مشهورترین و پر رمز و راستترین سروده های ایشون هست و این غزل درباره سفری درونی صحبت میکنه. سفری که با شوق شروع میشه اما در ادامه انسان رو با آزمونها، صبر، عشق و شناخت عمیق‌تر از خودش روبرو میکنه. حافظ یادآوری میکنه که هر مسیر ارزشمند، چه عشق باشه، چه رشد شخصی، چه ساختن آینده، ممکنه در ابتدا ساده و دلنشین به نظر برسه، اما پایداری، صبر و بلوغ در ادامه مسیر هست که معنا پیدا میکنه. اگر امروز احساس میکنید راهتون سخت شده، شاید این سختی نشونه نزدیک شدن به یک مرحله عمیق‌تر از زندگی باشه، نه نشونه شکست. بعضی آرزوها دیر به نتیجه میرسن، اما همین انتظار و همین سختی کشیدن هست که باعث پخته تر شدن ما انسان ها میشه و گاهی تأخیر بخشی از حکمت اون مسیر هست. و حافظ داره میگه اگر مدتی هست در انتظار خبری، دیدار یا گشایشی هستید، این غزل داره به شما نوید میده که امیدتون رو از دست ندید و استقامت داشته باشید. حافظ میگه زندگی همیشه در حال تغییره و هیچ موقعیتی دائمی نیست. همونطور که پایان شب تیره و تاریک روشنی صبح هست،
زندگی هم در حال تغییره و هیچ موقعیتی دائمی نیست. وابستگی بیش از اندازه به شرایط میتونه آرامش رو از انسان بگیره و حافظ داره دعوت میکنه که یک مقداری توی شرایط خاص انعطاف پذیر باشیم و اگر توی شرایطی قرار میگیریم که با تغییر مواجه میشیم آگاهانه رفتار بکنیم. دوستان، حافظ میگه توی خیلی از مسائل نیاز نیست ما همه چیز رو خودمون تجربه بکنیم. گاهی وقتها باید از تجربیات اطرافیانمون استفاده بکنیم و اون تجربیات رو ارزشمند بدونیم، ارزشمندتر از تصمیمات عجولانه خودمون بدونیم و فروتنی داشته باشیم، چون میتونه از خیلی از اشتباهات ما جلوگیری بکنه استفاده از تجربیات دیگران. انسان‌هایی که سختی‌های تو رو تجربه نکردن شاید نتونن نگرانی‌های شما رو هم توی شرایط مختلف درک بکنن و در واقع حافظ اینجا اشاره به این موضوع داره که قضاوت نکنید دیگران رو، چون نمیدونید که اونها چه مراحل و چه سختی‌هایی رو پشت سر گذاشتن و شما جای اونها نیستید. تو بیت 6 حافظ میگه از پذیرش مسئولیت شونه خالی نکنید. رشد واقعی زمانی شروع میشه که انسان سهم خودش رو در اشتباهاتی که انجام داده ببینه و به جای سرزنش کردن از اونها درس بگیره و بتونه مسیر تازه‌ای رو انتخاب بکنه. حافظ میگه حضور واقعی یعنی زندگی آگاهانه. وقتی ذهن از آشفتگی، ترس و وابستگی‌های افراطی فاصله بگیره، انسان آرامشی رو تجربه میکنه که بیرون از خودش وجود نداره و در درونش هست که اون آرامش شکل گرفته. در واقع کل این غزل داره یادآور میشه که ارزشمندترین دستاوردهای زندگی آسون به دست نمیان. عشق، ایمان، آرامش، موفقیت و حتی شناخت خودمون همگی از یک مسیری رد میشن که توی اون مسیر تجربه، صبر و عبور از دشواری ها وجود داره. حافظ از مخاطب نمیخواد که از سختی ها بترسه، بلکه میخواد دعوت کنه تا نگاهش رو از نتیجه صرفاً رشد در طول مسیر انعطاف بده به صبر و تغییر. حافظ میگه توی زندگی خیلی از نگرانی ها به دلیل عجله برای رسیدن به نتیجه شکل میگیره و میبینیم که انسان مدرن گاهی وقتا فراموش میکنه که هر تغییر بزرگی زمان نیاز داره. روابط، کار، آینده و حتی آرامش درونی با شتاب و عجله به دست نمیان و پیام حافظ اینه که استقامت، آگاهی و انعطاف سرمایه هایی هستند که انسان رو از دل بحران عبور میدن. و در پایان این غزل هم حافظ میگه دریچه‌ای به امید روتون باز میشه. اگر الان در یک مرحله از زندگیتون به سر میبرید که احساس ابهام، خستگی، به هم ریختگی دارید و دوچارش شدید، شاید این فقط بخشی از مسیر باشه، نه پایان مسیر. و هر قدمی که برمی دارید سعی کنید با آگاهی باشه تا بتونه زمینه ساز گشایش باشه براتون. حتی اگر امروز نشونه از اون نتیجه مد نظرتون نبینید، باید امید داشته باشید و ممارست داشته باشید. خیلی ها از کسانی که مفسر هستن این غزل رو تنها درباره عشق زمینی میدونن، اما توی لایه‌های عمیق‌تر حافظ از دگرگونی انسان حرف میزنه. عشق در این غزل میتونه نماد هر هدف بزرگی باشه که انسان رو
از زندگی عادی فراتر میبره. سختی‌های مسیر دشمن انسان نیستن، بلکه ابزاری هستن که اون رو صیقل میدن و باید بدونید که هر موج، هر گرداب و هر انتظار بخشی از فرایند تبدیل شدن هست. و راز نهفته این غزل اینه که انسان تا زمانی که به آسایش ظاهری دل بسته باشه ظرفیت دیدن افق‌های تازه رو پیدا نمی‌کنه. گاهی از دست دادن یک موقعیت میتونه مقدمه پیدا کردن یک فرصت بهتر باشه و گاهی وقتها تأخیر در رسیدن به خواسته ها فرصتی هست برای کاملتر شدن خود انسان. حافظ از ما میخواد به جای جنگیدن با مسیر معنای اون رو کشف بکنیم، چون خیلی از جوابها نه در مقصده بلکه در خود سفر پنهان شده. خب دوستان، باید بگم که این غزل به نیت شما باز شده و بیش از هر چیز از یک مسیر مهم و ارزشمند داره صحبت میکنه که ممکنه الان با پیچیدگی یا ابهام‌هایی براتون همراه باشه. شاید احساس کنید که رسیدن به خواسته هاتون دشوارتر از چیزی هست که در ابتدای راه و مسیرتون تصور می‌کردید، اما این غزل داره بهتون توصیه میکنه که دشواری و سختی راه به معنای بسته بودن راه نیست و همینطور داره یادآوری میکنه که تصمیم‌های عجولانه یا رفتارهای هیجانی ممکنه نتیجه دلخواه رو به تأخیر بندازن. پس اگر این روزها بین چند انتخاب قرار گرفتین، بهتره با صبر، آگاهی و مشورت و یک نگاه بلند مدت مسیرتون رو انتخاب بکنید. گاهی یک توقف کوتاه از یک اشتباه بزرگ جلوگیری میکنه. توی روابط عاطفی هم این غزل داره شما رو دعوت میکنه به صداقت، به گفتگو و پرهیز از قضاوت عجولانه. اگر مسئله‌ای بینتون پیش اومده، اگر سوء تفاهمی رخ داده، بهتر با طرف مقابلتون گفتگو کنید و از طریق صحبت کردن این مسائل رو حل بکنید. و در زمینه کاری یا مالی هم توصیه حافظ به شما اینه که استمرار داشته باشید. اگر نیاز هست توی مسائل کاریتون چیز جدیدی رو یاد بگیرید، آموزش ببینید و از ناامیدی دوری کنید. و در نهایت پیام این فال اینه که مسیر هنوز ادامه داره و با حفظ امید و آرامش و تلاش آگاهانه میتونید فرصت‌های تازه‌ای رو ببینید. شاید امروز هنوز اون فرصت‌ها براتون آشکار نشده باشه، چون شما هنوز آمادگی کامل رو ندارید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم با من همراه بودید و اگر هنگام شنیدن این غزل بیتی بوده که بیشتر از همه تو دلتون نشسته، اون رو در بخش نظرات با ما و دیگر دوستانتون به اشتراک بذارید. خوندن برداشت‌های متفاوت از یک غزل گاهی نگاه تازه‌ای به زندگی هدیه میده. اگر از همراهی با شعر و اندیشه‌های حافظ لذت میبرین، با پسندیدن این ویدیو و دنبال کردن کانال ما رو در ادامه این مسیر همراهی میکنید. تا دیدار بعدی، دلتون روشن، اندیشه هاتون آروم و گام هاتون استوار.